سلام همراهان دوست داشتنی یوتیوب پلاس، مهرداد آسمانی در آخرین لایو خود حقایقی رو درباره مصاحبه گوگوش گفت که در ادامه با هم میبینیم. یوتیوب پلاسی عزیز، با لایک و کامنتاتون از ما حمایت کنید تا بتونیم فعالیت بهتری در یوتیوب داشته باشیم و از همراهی شما دوستان عزیز انرژی بگیریم. سلام به شما عزیزانم، امیدوارم خوب باشید، سلامت باشید، شاد باشید. شاد که میدونم نیستید در این روزهای سختی که در کشور ما هست، از بابت فقر و گرفتاری و آبادان، و واقعا میدونم خیلی روزگار سختیه در کشورمون و بعضی وقتا فکر میکنم چطوری مردم تحمل میکنن، چطور تحمل میکنن. خیلی آدم دل شکسته و ناراحت میشه برای مردم ایران که سالهاست رنگ خوشی و خوبی رو ندیدن. اما خب من مطمئنم که راه نجات رو مردم ما پیدا میکنن، من شک ندارم و امیدوارم که به زودی به حق خودشون برسن، به آزادی برسن، به هرچی که میخوان مردم خوب کشورمون برسن. بهتون قول داده بودم که میام و راستش دلم نمیخواست بیام دیگه صحبت کنم، برای اینکه فکر میکنم دیگه کافی بود. اما انقدر پیام داشتم که ما منتظریم. فقط امروز میام کوتاه در مورد یه مسائلی با شما صحبت میکنم و دیگه این پرونده رو ببندیم، ختم کنیم ماجرا رو و به زمان بسپاریم به زمان، ببینیم که زمان چه میکنه با ما. دوباره میگم اصلا خجالت میکشم وقتی در شرایطی که مملکت ما این طور تحت مردم مملکت ما این طور تحت فشارن، من بیام راجع به این جور مسائل حتی صحبت کنم. ولی خب این هم بخشی از زندگیه و باید پیش ببریم. من تو آلبوم آخرین خبر رو براتون گفتم، آلبوم منیفستم آماده شد برای کنسرت ایشون که 3 ماه وقت داشتیم منیفست رو آماده کردیم و کنسرتشون هم بسیار موفق بود، در زمانی که در همین لس آنجلس بسیاری از کنسرت گذاران دست به یکی کردن که برای ایشون کنسرت نذارن به دلیل اینکه دستمزدشون میگفتن بالاست. من خودم رفتم 2 شب کوداک تیاتر رو گرفتم به اسم خودشون، درآمدش مال خودشون بود و 2 شب واقعا شگفت انگیز برنامه عالی اجرا کردن. و بعدم این از آلبوم منیفست که ما 3 ماه وقت داشتیم با آقای قنبری، شهریار قنبری، شبانه روز کار کردیم، زحمت کشیدیم که آلبوم رو تهیه بکنیم برای کنسرتشون. قرار بود من یه آلبوم کامل با آقای قنبری بذارم که باز کنسرت دبی ایشون پیش اومد و مجبور شدیم آلبوم رو به صورت مشترک کار بکنیم که 2 ترانه من در اون آلبوم داشتم، شک میکنم و شب سپید، و بقیه کارا ریمیکس از کارهای قدیمیشون بود و اینکه بقیه آلبوم هم کارهای من بود که اینم آماده شد برای کنسرت دبیشون که اون کنسرت هم بسیار موفق بود و 15,000 نفر باز اومدن ایشون اونجا دیدن و این آخرین باری بود که یک کنسرت 15,000 نفر در دبی در سال 2008 برگزار شد. حالا میرسیم به علت جدایی. میخوام خیلی خلاصه براتون بگم که زود این قصه رو تموم بکنیم و واقعا دیگه در موردش حرفی نزنیم و به زمان بسپاریم بقیهش رو. حقیقت اینه که من چند جلسه با آقای داریوش اقبالی، هنرمند بسیار نازنین، جلسه ای داشتم و با ایشون صحبت کردم در مورد کار مشترک خانم آتشین و آقای اقبالی. یک پیشنهادی از طرف من مطرح شد که از درآمد کنسرت مشترک این عزیزان خواننده ها دستمزدشون رو بگیرن، ولی از درآمدش اون موقع ها ساختمون در آمریکا خیلی ارزون شده بود. گفتم داریوش جان، ما از درآمد این کنسرت بیایم خانه هنرمندان رو بسازیم. و آقای اقبالی خیلی استقبال کرد، چون در این جور کارا واقعا همیشه دوست داره سهیم باشه.
با ایشون مطرح کردیم و با خانم آتشین هم مطرح کردیم و خانم آتشین قبول نکردن. خب حق انتخاب داشتن، میتونستن قبول کنن و میتونستن قبول نکنن. اما من فکر میکردم در اون زمان دیگه در پروژه تنهایی یا به صورت خانم آتشین و من واقعا مفید نیستم. از یه طرفی هم جامعه هم چند سال کار پشت سر هم رو بر نمیتابه، یعنی یه جایی آدم خودش باید بفهمه که باید از این پروژه جدا بشه و من فکر میکردم دیگه مفید نیستم، چون نیاز به زمان داشتم. زمان باعث میشد که ثابت کنه این آثاری که انجام دادم خوبه یا بده. شاید هوش من بود، شاید بی انگیزه در مورد آقای اقبالی انگیزه بود، چون خانه هنرمندان بود، همکاریش با خانم آتشین بود، آلبوم مشترک بود، کنسرت مشترک بود، اما دیگه انگیزه‌ای برای من نبود. چرا که فکر میکردم به اون اندازه‌ای که اون ترانه هایی که ما زحمت کشیده بودیم در اون زمان در 14-15 سال پیش از طرف شاید حتی طرفداران ایشون مورد قدردانی قرار نگرفت و یه مقدار نیاز به زمان داشتیم. زمان لازم بود که دیگران هم کار کنند، دوستان آهنگساز کار کنند، دوستان شاعر کار کنند تا تکلیف اون کارها هم معلوم بشه. خب این زمان دوست من شد، یار من شد و یار شهریار قنبری شد، یار زویا زاکاریان شد. من از این پروژه جدا شدم و خداحافظی کردم، اما نه بی احترامی بوده، نه خیانتی بوده، نه دعوایی بوده، به هیچ شکل. چون هنوز من برای خانم آتشین بسیار احترام قائلم، برای هنر ایشون احترام قائلم، معتقدم ایشون یک خواننده درجه یکه، یه بازیگر درجه یکه و به خودم اجازه نمیدم به هیچ کدوم از همکارای خودم بی احترامی کنم. اصلا واقعا مشکلات نبود. اما بعد از چند روز که من از این پروژه جدا شدم، اطرافیان خانم آتشین به تلویزیون ها رفتند و گفتن دیگه آثار ما رو پخش نکنید و نمیدونم دلیلش چی بود، ولی خب نشان از ناراحتی ایشون میداد که شاید ناراحت شدن از دست من، ولی خدای من شاهده من به ایشون گفتم هر کاری که بتونم براتون انجام میدم، ولی یک مسائلی هستش که براشون هم عنوان کردم. ببینید حقیقت اینه، وقتی خانم آتشین اون موقع روی صحنه میرفت حدود 24 تا 25 تا ترانه روی صحنه میخوند. یه اجرای باور نکردنی داشت. میکروفون رو سمت مردم نمیگرفت، جوک تعریف نمیکرد و وقتی از روی صحنه میومد پایین من میدیدم که واقعا زیر بغلش رو میگیرم و پادرد و کمردرد نمیتونست راه بره. ازش پرسیدم گفتم خب چطوری اون بالا خودتو کنترل میکنی که این درد رو تحمل میکنی؟ گفت مثلا نمیفهمم وقتی اون بالا، وقتی رو صحنه هستم مثلا این درد رو نمیفهمم. اما خب این موضوع مال 14-15 سال پیشه. من پیش بینی روزهای آینده رو میکردم که خواستم فکر کردم به صلاح ایشون باشه که با آقای اقبالی کار کنن، آلبوم مشترک بدن، کنسرت های مشترک بذارن و بعد آروم اگر دلشون خواست سالی یه دونه دوتا کنسرت بذارن، اگرم نخواست که نذارن، یا اگه خواستن ترانهی بخونن، نخواست نخونن. این نظر من بود، این پیشنهاد من بود. فکر می کنم همه عزیزانی که امروز دارن این حرفهای منو گوش می کنن مخالف نظر من باشن، چون اون دردی که ایشون تحمل می کرد روی صحنه باور نکردنی بود و 20 و چند تا ترانه میخوند روی صحنه و خیلی هم عالی، یعنی با تمام انرژیش ایشون این
ترانه ها رو اجرا میکردن و وقتی از رو صحنه میومد واقعا جانی براش باقی نمیموند و زیر بغلش رو بنده خدا رو میگرفتن که بتونه راه بره از درد. و این صحنه رو چند بار ما هنوز هم همینطوره ها، بدون این که روی صحنه ایشون یه آدم دیگه است و پایین صحنه اصلا یه آدم دیگه است. خب همه اینا رو به شما گفتم که بگم هیچ مشکلی نبود، هیچ بی احترامی نبود، هیچ اختلاف مالی، اختلاف حساب، هیچی نبود. خدای من شاهده به جان فرزندانم هیچی، یعنی یک کلمه بی احترامی هم نبود. و نمیدونم چرا کار به اینجا رسید که نباید میرسید. من یک گفتگو هم در گذشته آنکات داشتم که روی یوتیوب هست، تو صفحه یوتیوب منم هست. اون هم به تحریک خودشون بود. اگه تحریک نمی کردن منو، خدای من شاهده من اصلا حرف نمی زدم. الان هم اگه تحریک خودشون نبود بازم حرف نمی زدم. به هر جهت قصه همین بود، قصه همین بود. بدون هیچ درگیری، بدون هیچ بی احترامی، همه قصه همین بود. من فکر میکردم اون کار عالی میشه، خانه هنرمندان با نام خانم آتشین و آقای داروش اقبالی ثبت میشه در آمریکا. یه کار بزرگ بود، واقعا یک رویا بود، یک آرزو بود، حتی برای همه جامعه هنری داشتن کانون هنرمندان، ساختمان هنرمندان یک رویاست. متاسفانه نشد و نشد. این خیرخواهی من بود. نظر شایدم من اشتباه میکنم، نمیدونم واقعا، شاید اشتباه کردم، نمیدونم، ولی خب ایشون نپذیرفتن و نخواستن که این کارو بکنم. بعد از چند سال با خواننده های متعددی کار کردن، روی صحنه رفتن، نمیدونم، ولی من فکر میکنم نظر من درست بود. هرچی هم میگذره به این میرسم که اون موقع من واقعا صلاح ایشون رو خواستم که این نظر رو دادم. اگر در طول این مدت اگر من صحبتی کردم که حتی طرفدارانشون رو ناراحت کردم، ببخشید. واقعا من وقتی حقیقت رو میگی خب ممکنه یه عده ناراحت بشن. طرفداران خانم آتشین از این وضع ناراحتن، اصلا از این وضع راضی نیستن. در زمان من هم با من هم گرفتاری هایی داشتم، ولی نه به این حد، نه به این شدت. من هیچ وقت صفحه کسی رو نبستم، من هیچ وقت گلوی کسی رو نگرفتم، من هیچ وقت صدای کسی رو نخواستم خفه کنم. همه حرفاشون رو راحت می زدن. در اون زمان من فکر کردم که بهتره که من یک مدتی از این پروژه جدا بشم تا یک مقدار از این آثار بگذره، زمان بگذره از این آثار و این آثار با گذشت زمان بتونه خودشو تثبیت کنه. و همین هم شد، یعنی فکر من درست بود. نهایتاً همین تمام اتفاق همین بود. حالا اگر کسانی تحت شرایطی سناریو بنویسن، کارگردانی کنن، گفتگو درست بکنن، به خودشون میکنن، به خودشون بد میکنن. امیدوارم که همه دوستان هنرمندم همیشه موفق باشن، همیشه شاد باشن، سلامت باشن. امیدوارم که خانم آتشین همیشه موفق باشه، مهمتر از همه سلامت باشه و با آرامش زندگی بکنه. برای خودم هم همین آرزو رو دارم. برای شما رفقای خوب، مردم خوب ایران، چه کسانی که منو دوست دارن، چه کسانی که منو دوست ندارن، آرزوی شادی و سلامتی و آزادی دارم. از حمایتاتون ممنونم. خیلی لطف کردیم به من در این مدت، جان تازه‌ای گرفتم از حمایت شما. حقیقت همینه که
خیلی خیلی من نیرو گرفتم از این حمایت خالصانه شما و ممنونم ازتون، ممنونم. همین قصه همین بود و دلم نمیخواد دیگه در این مورد صحبت کنم. امیدوارم مسئله پیش نیاد که باز تحریک کنن، باز مجبور کنن دوستان همکار یا دوستان خودشون رو که مجبور پاسخگویی بشن. جایگاه خانم آتشین یک جایگاه ویژه است در موسیقی ایران و همونطور که گفتم چه بهتر که ایشون آموزگار خوبی برای نسل جوان باشه، چه بهتر که نسل جوان چیزی یاد بگیره از ایشون. این صحبت‌های دم دستی و بی‌مورد در یک گفتگو که توی یک رسانه‌ای که میلیون‌ها نفر می‌بینن خیلی به ایشون آسیب زد، متاسفانه آسیب شدیدی به ایشون زد، آسیب بزرگی به ایشون زد. و در گذشتم اتفاقاتی افتاده بوده که مردم هنرمنداشون رو میبخشن، ممکنه من یه خطایی بکنم و منو ببخشن، ممکنه دیگران، هر کسی، خانم آتشین هم خطا کرده و مردم بخشیدن، اما وقتی ما میاییم یه جوری، یک شکلی با شعور و فهم مردم بازی میکنیم، اون موقع دیگه نمیبخشن، اون موقع دیگه مردم نمیبخشن. به هر جهت من به شما عزیزان بگم، خواهش میکنم هیچ وقت به هیچ کس بی احترامی نکنید، به هیچ کس. کسانی که بی احترامی میکنن مطمئن باشید خانواده درستی ندارن، اصل و نسب درستی ندارن. بی احترامی کردن یعنی همون افولی که خانم آتشین میگفت. امیدوارم دیگه شاهد اینجور چیزا نباشیم، شاهد اینجور اختلافات نباشیم، جامعه هنری با هم رفیق باشن، دوست باشن، به هم احترام بذارن و همدیگر دوست داشته باشن. من عاشقتونم، من دوستتون دارم. شرمندم که با این اوضاع ایران اومدم در مورد این مسائل حرف زدم، اما بهتون قول داده بودم و مجبور بودم بیام صحبتم رو باهاتون بکنم. خلاصش کردم، خیلی خلاصش کردم که دیگه کش پیدا نکنه موضوع. ازتون خواهش میکنم شما هم دنبالشو نگیرین، موسیقی گوش کنین، از زندگی لذت ببرین. هر ترانه‌ای که دوست دارین گوش کنین، اون ترانه‌ای که دوست ندارین گوش نکنین، دنبال نکنید این موضوع رو دیگه. منم دنبال نمی کنم. من سعی می کنم در صفحه خودم آثاری که برای دوستان همکارم ساختم باهاتون تقسیم بکنم که شما بدونید که چه کارهایی رو من ساختم. سعی می کنم آثار خودم رو همینجا بیشتر براتون پخش بکنم، چون تلویزیون ها که ماشاءالله پخش نمی کنم، ولی خب من خودم اینجا براتون میذارم. پس از خدا امید من توی، تو هموطن، تویی که وصله تنی، تویی که محرمی به من. پس از خدا امید من توی، تو هموطن. عاشقتونم. ممنون که تا آخر این ویدیو همراه ما بودین. اگر این ویدیو رو دوست داشتین حتما لایکش کنید و با دوستانتون به اشتراک بذارید. اگر هم کانال ما رو سابسکرایب ندارید حتما دکمه سابسکرایب رو بزنید و زنگوله کنارش هم فعال کنید. منتظر ویدیوهای بعدی ما از کانال یوتیوب پلاس باشید.